خدا رو شکر تو اومدی خونه. آره والا دلتنگ شده بود. جلسه چطور بود؟ خوب بود، عالی و فوق‌العاده بود. قبلا اینقدر خوشحال از جلسه بر نمیگشتی. خب یه عمر پول خرج کردیم و سفر کردیم، گاهی اوقات باید از کارم لذت برد، مگه نه؟ تو عوض شدی طاهر. نه. الو؟ آره. همون ساعت 8. باشه. آره. میبینمت. باشه. باشه خداحافظ. این دیگه کیه؟ یه بدبخت. چرا همه خدمتکارت بدبختن ها؟ این یه خورده بیشتره، ولی درستش میکنم، نگران نباش. چایو که خوشمزه درست کردی. حالا نه خیلی، فقط خوبه. چرا مثل بدبختا رو زمین نشستی اتو میکنی ها؟ مگه میزو برای بابام گرفتم. همیشه رو زمین اتو کردم، به میز عادت ندارم. همیشه یه بهونه نوک زبونتون هست. سوزوند. وای خدای من. ولی نسوخته که. میدونی قیمتش چقدره؟ به خاطر طرز اتو کردنت رنگش خراب شد. رنگش از قبل همین جوری بود. از یه طرف لباسمو سوزوندی، از طرف دیگه زبون درازی میکنی. آره؟ اینجوری نمیتونی کار کنی. بیا بهت یاد بدم. بده من. اینقدر درجهش زیاده. خب معلومه لباس میسوزه. بهت میگم چطوری میسوزونن. مامان! چی میخواین؟ میخوایم نازیو ببینیم. نمیتونیم ببینی، خانم منع کرده. آقا فقط بذارین یه دقیقه ببینمش. خانم عصبانی میشه، بریم دیگه. من که بهت گفته بودم اینقدر زود نمیذارم ببینیمش. رابیه فریم خونه. نخیر همین که نزدیک خونت رسیدم زنگ میزنم. آهام باشه، تو هم بیا بیرون. بیا خوبه. باشه عزیزم، خداحافظ. اوف خدا. حالا تا کی میخوای اینجوری گریه کنی ها؟ تمومش کن دیگه این فیلمو. من بهت گفته بودم تو یخچال پماده، بگیر و بذارش رو دستت. چشم میذارمش. چشم میذارمش. دختری لوس و نونور. بعد میگن رئیس واسه خدمتکار هیچ کاری نمیکنه. اوه یادم اومد. الان من میرم و از اون ور دوستم با هم میاد. من این قیافه زار و گریونه تو نبینم، فهمیدی؟ دستا رو تو بشور، لباستم عوض کن. خیلی بوی بدی میدی. حتی عطرم کار نمیکنه از بس بو میدی. چقدر بو میدی، حالم بد شد. اوه
خانم کجاست؟ خانم رفته بیرون. دارم میبینم که خانم خیلی بهت داره سخت میگیره. برای دست چه اتفاقی افتاده؟ حواسم نبود با اتو سوزوندم. سوخت یا خیلی خوب، بیا اینجا. بیا اینجا. بیا دیگه. بیا به هم نشون بده. نشون بده. بیا. وای خدا. چی شده؟ چرا انقدر زیاد سوخته؟ بهش پماد نزدی؟ چی؟ بیا زود باش. بشین اینجا. بیا بشین پیش من. بشین آفرین. چرا انقدر زیاد سوخته؟ تا وقتی خانم نیومده اینجا پیشم آروم بشین باشه؟ هیچ کاری هم نکن. فهمیدی چی میگم؟ آفرین. نه آقا بذارین من برم. من خیلی کار دارم. ای بابا کجا داری میری؟ چرا انقدر عجله میکنی؟